رفقا سلام. اگه یه وقت سوار ماشین شدید استارت زدید و هیچ اتفاقی نیفتاد، بدونید که توی این ویدیو جوابتون رو پیدا میکنه. باتری ماشین چرا تخلیه میشه؟ مشکل از خود باتریه یا ایراد جای دیگه هستش؟ نکته مهم اینه که همیشه خالی شدن باتری از ایرادی که ناشی از خود باتری هستش نیست و ممکنه یک عامل مخفی دیگه مثل برق‌دوزی باعث خالی شدن باتری خودرو بشه. یه توضیح کوتاه بدم. باتری ماشین مثل قلب خودرو عمل میکنه و برق مورد نیاز برای استارت، چراغ‌ها، سیستم صوتی و خیلی چیزای دیگه رو تامین. حالا اگه این باتری یه روز خالی بشه، ماشین شما عملاً تبدیل به یه تیکه آهن بی حرکت میشه. توی ویدیو قراره با هم دیگه دلایل اصلی خالی شدن باتری رو بدونیم. اولین دلیل چراغ‌ها یا سیستم صوتی روشن مونده. ببینید یکی از شایع‌ترین دلایل بی‌احتیاطی خودمونه. چراغ‌های ماشین روشن می‌ذاریم و بعد میریم. حتی سیستم صوتی هم اگه زمان زیادی روشن بمونه میتونه باتری رو تخلیه کنه. دومین دلیل اون دینام خراب یا ضعیف هستش. اگه دینام درست کار نکنه باتری به درستی شارژ نمیشه و بعد از چند روز ماشین بدون باتری میمونه که ما از طریق در واقع مولتیمتر میتونیم عملکرد دینام رو بررسی کنیم و همیشه بدونید باتری خاموش باید 12.6 ولت باشه، بین 12 تا 12.5 و در حالت روشن باتری باید بین 13.5 تا 14.5 ولت شارژ داشته باشه. اگه کمتر باشه یعنی دینامت مشکل داره. سومین دلیل خالی شدن باتری اتصال کوتاه یا برق‌دوزی هستش. بعضی وقتا یک قطعه الکتریکی بی صدا داره برق مصرف میکنه و حتی وقتی ماشین خاموشه. برای تست برق‌دوزی خودرو شما باید بین قطب منفی باتری و بدنه ماشین آمپرمتر رو قرار بدید. اگر عدد آمپرمتر بیشتر از 50 میلی آمپر بود یعنی یه چیزی داره بی‌دلیل برق مصرف میکنه و باید پیدا شه. چهارمین دلیل خالی شدن باتری هوای سرد یا خیلی گرم هستش. سرما و گرمای شدید دشمن اصلی باتری هستش. تو زمستون باتری ممکنه ضعیف بشه و تو تابستون مایع داخلش تبخیر میشه. اگر توی مناطق سرد یا گرم زندگی کنید حتما باتری مخصوص همون آب و هوا رو تهیه کنید. پنجمین دلیل خالی شدن باتری استارت زدن‌های پی در پی. هر بار که استارت میزنید باتری مقدار زیادی انرژی از دست میده. اگه پشت سر هم استارت بزنید باتری شارژ نمیشه و کم کم خالی میشه. ششمین دلیل خالی شدن باتری عمر بالای باتری هستش. هر باتری یک عمر مفید داره. اگه باتری شما بیش از 3-4 سال داره عمر میکنه وقتشه به فکر یک باتری جدید باشید. هفتمین دلیل خالی شدن باتری هم ترمینال های سولفات شده هستش که من توی یک ویدیو دلایل سولفات شدن بست های باتری و ترمینال باتری رو توضیح دادم. این بالا میذارمش که حتما شما اونو ببینید. اگه روی قطب‌های باتری یه لایه سفید یا آبی دیدید یعنی سولفاته شده و نمیتونه برق رو درست انتقال بده. راه حلش هم ساده است. فقط جوش شیرین و آب گرم، اسپری WD-40 و در واقع هر از گاهی شستشوی این ترمینال ها هستش. اما راهکارهای جلوگیری از خالی شدن باتری چیه؟ اولیش اینه که شما همیشه قبل از اینکه خودرو رو ترک کنید سیستم روشنایی و سیستم صوتی خودرو رو چک کنید. دومیش اینه که ماهی یک بار ولتاژ باتری رو چک کنید و اندازه‌اش رو بگیرید و از سالم بودن اون اطمینان داشته باشید. سومین راهش اینه که در هوای خیلی سرد و یا گرمای زیاد شما نیاز به محافظ باتری دارید یا باتری مناسب با اون آب و هوا رو تهیه کنید. چهارمین راهش اینه که اگه استارت نمیخوره ماشین یا روشن نمیشه بی جهت و پی در پی استارت نزنید. و راه آخرش هم اینه که ترمینال های باتری رو هر از چند باری تمیز کنید با اسپری WD-40 یا حالا راهکارهای دیگه ای که میتونید از تعمیرکارها و همکاران من هم سوال کنید. راجع به اسپری WD-40 من یک ویدیو تهیه کردم. استفاده هایی که از اسپری WD-40 میشه انجام داد رو من در اون ذکر کردم. این بالا لینکش رو میذارم. این ویدیو رو حتما ببینید. حالا دیگه متوجه شدیم دلایل خالی شدن باتری چی هستش، چیکار کنیم که این عوامل به وجود نیاد
باتری ما زود خالی نشه و عمر بیشتری داشته باشه. از طرفی دقت کنید که باتری اگر همیشه شما اون رو بررسی کنید کمک میکنه که خودرو بهتر کار کنه و اصلا شما روزی که باتری خالی بشه تو جاده نمونید. اگه این ویدیو مفید بوده لایک کنید، کامنت بذارید، برای دوستانتون بفرستید و هر گونه سوال و پیشنهاد دارید از من بپرسید. موفق و مؤید و پیروز باشید.